سلام، من آرشم. اینجا کانال پرژن پوئتری و اگه دارید من رو میبینید قطعا از علاقه‌مندان به شعر و ادبیات فارسی هستید، پس دعوتتون میکنم به دیدن تفسیر غزل 19 از دیوان حافظ. خب رسیدیم به غزل 19 دیوان حافظ. 18 غزل قبلی رو هم براتون تفسیر کردم که اگر ندیدید لینک پلیلیستش رو این بالا قرار میدم، بهش دسترسی پیدا بکنید. به نظرم اگر از ابتدا ببینید بهتر هست، بهتون کمک میکنه که با دیدگاه حافظ و مکتب فکری او آگاه بشید. خیلی راجع به این موضوع صحبت کردم که کدوم غزلش عارفانه است، کدومش عاشقانه است، کدومش ممکنه سیاسی باشه، کدومش ممکنه اصلا تاریخی باشه و قص الهازا. امروز میخوام یک بینش جدیدی رو هم بهتون ارائه بکنم، به خاطر اینکه به نظر من حافظ نخبه بود و علت این همه ایهام در تفسیر اشعارش چیزی که خودش میخواسته، یعنی خود او علاقه داشته که این شکلی به تفسیر شعرش بپردازیم. برای اینکه بهتر تبیین بکنم حرفم رو براتون، برای اینکه یک دیدگاه و یک پرسپکتیو واضحی بهتون بدم، بهتون میگم که تصور بکنید این صحنه رو. یک کوه بلند که غرق در مه و در دامنه این کوه یک جنگل زیبا ولی بکر هست. شعر حافظ دقیقاً ترجمه این تصویره. از چه نظر؟ از این نظر که او دستتون رو باز میگذاره که چجوری میخواید به این تصویر نگاه کنید. شما میتونید خودتون رو نوک اون قله‌ای که در مه فرو رفته تصور کنید که در حال راز و نیاز کردن و نزدیک شدن به خدا هستید و او رو عارفانه تفسیر بکنید. میتونید نه، خودتون رو در عمق اون جنگل زیبا ولی بکر تصور بکنید. جنگلی که همونقدر که ممکنه درش یک معشوق زیبا رو عریان در حال آبتنی کردن توی زیر یک آبشار یا یک دریاچه ببینید، همونقدر هم ممکن است با یک حیوان وحشی در حقیقت روبرو بشید، با نیش عقرب روبرو بشید و بلایایی از این قسم و ترس و دلهره و وحشت و واقعیت. این مال زمانیه که شما میخواید در عمق اون غزل فرو برید و غزل رو واکاوی بکنید، ببینید واقعا از کجا اومده، مسیری که من خیلی بهش علاقه دارم. یا نه، میتونید دور از این تصویر بنشینید در بالکن خونتون و همراه معشوقتون 2 لیوان چای بریزید و بنوشید و به این منظره زیبا نگاه کنید و لذت ببرید، یا به جای 2 لیوان فقط 1 فنجان چای بریزید و در فراق معشوقتون به این تصویر نگاه بکنید و تصور بکنید که ممکنه همینقدر دور از دسترس باشه معشوقتون. این هنر حافظه. این هنر حافظه که غزلهاش رو به گونه‌ای سروده که شما آنگونه برداشت بکنید که میپسندید و میپذیرید. و حقیقتاً چیزی هم زیباتر از این نیست، این که شما یک دیوان شعر رو باز بکنید و قابلیت این رو داشته باشید هر ورقش رو به گونه‌ای بخونید که اون لحظه حال خودتون در حقیقت اقتضا میکنه و به دل خودتون میشینه. بنابراین من نمیخوام تحمیل بکنم به شما این که آیا فلان غزل عارفانه است، آیا عاشقانه است. نه، با هر حالی که دلتون میخواد بخونیدش، با هر حالی که لذت میبرید بخونیدش. ممکنه یک غزل واحد از حافظ رو در حالات مختلف روحی بخونید و نتایج مختلفی ازش بگیرید. و این هنر شما در خوانشش نیست، این هنر حافظ در سرودن اون غزله که انقدر خلاقانه و ماهرانه از صنعت ایهام استفاده کرده و 2 پهلو صحبت کرده که دست شما رو باز بذاره. برای همینم هست که روی تاقچه خونه هممون دیوان حافظ داریم. برای همینه که دیوان حافظ رو باز میکنیم و باهاش فال میگیریم، چون هر آنگونه که دلمون بخواد و به دلمون بچسبه میتونیم بخونیمش. اما وظیفه من که اینجا روبروی دوربین نشستم به عنوان مفسر و تفسیر کننده این اشعار این هست که برم در عمق اون جنگل نفوذ بکنم و واقعیت اون غزل رو بیرون بکشم. اگر اسناد تاریخی ازش هست، اگر اطلاعاتی ازش هست، اینا رو مجموع بکنم، اضافه بکنم به اطلاعات خودم و به شما تفسیری ارائه بدم که قابل اتکا باشه، چون به هر حال این ویدیوها میمونه در فضای مجازی و من بعداً قطعاً قضاوت خواهم شد. بنابراین من نظر دقیق خودم رو عرض میکنم خدمتتون، اما این
هیچ در حقیقت اجباری روی دوش شما نمیگذاره که اونطوری که من میگم غزل رو ببینید. نه، شما میتونید غزل رو بخونید و اونجوری که دلتون میخواد و به دلتون میچسبه تفسیرش بکنید و معنیش بکنید. اما غزلی که میخوام براتون بخونم، اگر خاطرتون باشه غزل قبلی، غزل 18 که براتون خوندم و تفسیر کردم، در رابطه با بازگشت شاه شجاع به پادشاهی بود و کنار زدن امیر مبارزالدین یعنی پدرش، که عرض کردم دورانی که امیر مبارزالدین به شیراز حکومت میکرد و پادشاه فارس بود عملاً، حافظ دوران بسیار تاریکی رو سپری کرد، به خاطر اینکه قبل از او شیخ ابو اسحاق در حقیقت حاکم شیراز و فارس بود و پس از آن شاه شجاع، که هر دوی اینها با حافظ روابط بسیار مسالمت آمیز و خوبی داشتند، چون هر دو اهل عشرت بودند و هر دو به نحوی میشه گفت روشن فکر بودن در زمان خودشون. میکده ها باز بود، فضای اجتماعی باز بود، اختناق خیلی حاکم نبود و خب حافظ از این فضا لذت میبرد. اما دوران صدارت در حقیقت امیر مبارزالدین و دوران پادشاهی او یک دوران بسیار بسته و پرخفقانی بود و حافظ مسلماً استقبال نمیکنه از این دوره و به سیاهی ازش یاد میکنه. غزلی که امروز میخوام براتون بخونم کمی قبلتر از بازگشت در حقیقت آرامش به شهر شیراز هست، زمانی که امیر مبارزالدین پادشاه فارس هست. به چه گونه؟ او شهر شیراز و فارس رو در حقیقت محاصره میکنه و شیخ ابو اسحاق که پادشاه شیراز بوده اون زمان، پادشاه اون خطه بوده، مجبور میشه که فرار بکنه و یک جمعی رو هم ترتیب میده، ارتشی هم جمع میکنه، کمک هم میگیره که مجددا برگرده و حمله بکنه و شیراز رو پس بگیره، اما نمیتونه و شکست سختی رو متحمل میشه در مقابل امیر مبارزالدین و بعد هم در اصفهان گیر میفته و به دست امیر مبارزالدین کشته هم میشه. این غزل رو حافظ در اون دوران سروده، در دوران 4 ساله‌ای که هر غزلی رو که در این دوران سروده محتواش خیلی تاریک و تیره هست، به خاطر اینکه میخواد بهتون نشون بده که در اون دوره چی میگذشته در جامعه و قضاوت هایی که مدام اون میشده. به همین دلیل هم هست اگر خاطرتون باشه در غزل قبلی که براتون تفسیر کردم، غزل 18، اینقدر خوشحال بود که شاه شجاع داره میاد و سلطنت شیراز رو به دست میگیره، چون او شاه شجاع خودش هم شاعر بود، میکده ها رو باز میگذاشت و اهل عیش و نوش و عشرت هم بود و خب حافظ قرار بوده که سر از پا نشناسه. برای همین هم غزل پیش اینقدر غزل در حقیقت امیدوار کننده و خوشحال کننده بود. اما این غزل این گونه نیست و در فراق از دوران پادشاهی ابو اسحاق سروده شده که او هم با حافظ رابطه خیلی خوبی داشت، اما الان دیگه سایه اختناق دوران امیر مبارزالدین روی شیراز هست و خب مسلما حافظ ناراحت. بریم غزل رو بخونیم. در غزل 19 حافظ میگه: ای نسیم صحرا رامگه یار کجاست؟ منزل آن مه عاشق کش عیار کجاست؟ شب تار است و ره وادی ایمن در پیش، آتش طور کجا موعد دیدار کجاست؟ هر که آمد به جهان نقش خرابی دارد، در خرابات بگویید که هوشیار کجاست؟ آن کس است اهل بشارت که اشارت داند، نکته ها هست بسی محرم اسرار کجاست؟ هر سر موی مرا با تو هزاران کار است، ما کجاییم و ملامتگر بیکار کجاست؟ باز پرسید ز گیسوی شکن در شکنش، کین دل غمزده سرگشته گرفتار کجاست؟ عقل دیوانه شد آن سلسله مشکین کو، دل ز ما گوشه گرفت ابروی دلدار کجاست؟ ساقی و مطرب و می جمله مهیاست، ولی عیش بی یار مهیا نشود، یار کجاست؟ حافظ از باد خزان در چمن دهر مرنج، فکر معقول بفرما گل بیخار کجاست؟ بریم برگردیم تفسیرش کنیم، لذت میبرید.
خب بریم سراغ تفسیر غزل و بیت اولش، وقت رو تلف نکنیم. در بیت 1 میگه ای نسیم سحر آرامگه یار کجاست؟ منزل آن مه عاشق کش عیار کجاست؟ آرامگه به معنای آسایشگاه و قرارگاه هست عملا، اما خب این معنی دستخوش تغییر شده. امروز وقتی به ما میگن آرامگاه فکر میکنیم همه یاد قبرستون میافتیم، جایی که جسد به آرامش رسیده و آرام گرفته. اما نه، آرامگه به معنای آسایشگاه هست، جایی که در اونجا به آسایش میرسه. عیار هم معانی متعددی داره و حتی متضاد. عیار رو شما میتونید دزد معنی بکنید، میتونید جوانمرد هم معنی بکنید. مکار و زیرک هم معنی میده. معنای مثبت ترش، رو به مثبتش میتونه جوانمرد باشه و خب مکار و زیرک یه مقدار معنای منفی ترش هست. معنی بیت اینه که داره باز هم با نسیم سحر و باد صبا صحبت میکنه، بادی که صبحگاه میوزه. میگه این نسیم سحری از این منزلگاه و آسایشگاه این یار ما خبر داری؟ نسیم سحر آرامگه یار کجاست؟ تو به من بگو. نمیدونه اینجا شیخ ابو اسحاق به کجا گریخته و اینجا نشانیش رو از نسیم سحر میخواد. عرض کردم میتونید عاشقانه هم برداشت بکنید یا حتی عارفانه. منزل آن مه عاشق کش عیار کجاست؟ اون معشوق ماهرخی که در عاشق کشی مهارت داشت و عیار بود، رهزن دل بود، این کجاست؟ دلبری رو خوب میدونست، کجاست؟ تا جای دیگه هم میگه جان به شکرانه شود صرف گران دانه در، صدف سینه حافظ بود آرامگهش. برای تعبیر دقیق آرامگه، جایی که به آسایش میشه رسید. اینجا در فراق افتاده از همون دورانی که فضا باز بود. شیخ ابو اسحاق رفته و اینجا از نسیم سحرگاهی در حقیقت پرسجو میکنه که این شیخ کجاست؟ دوران ما کجاست؟ آدرس منزلگه و آرامگه او رو داری یا نه؟ بیت دوم بیتیه که حافظ در اون اشاره میکنه به یک داستان که در تک تک کتب ادیان ابراهیمی اومده، یعنی داستان حضرت موسی و کوه طور که یک بخشش رو عرض میکنم خدمتون. یک بخش عظیمیش رو عرض کرده بودم خدمتون وقتی مثنوی معنوی رو براتون تفسیر میکنم، لینکش رو میذارم این بالا. در نینامه یک بخشش رو براتون گفتم. و به این صنعت ادبی میگن صنعت تلمیح، یعنی وقتی که شاعر برای خلق یک مضمونی اشاره میکنه به یک داستان یا یک حدیث یا یک روایتی که ممکنه برای شما آشنا باشه، به خاطر اینکه ممکنه مضمونی که شاعر میخواد خلق بکنه خیلی شرح و بسط داشته باشه، خیلی طولانی باشه و میخواد خیلی موجز و مختصر به شما ارائهش بکنه، یا نه ممکنه خیلی عمیق باشه و نیاز هست پس پرده ذهنتون خیلی چیزها رو مرور بکنید تا دقیقاً منظور شاعر رو درک بکنید. به همین جهت اشاره میکنه به یک داستان یا یک حدیث یا یک روایت یا چیزی که برای ذهن همتون آشناست و بنابراین در قالب اون بیتش رو میگه، در قالب اون غزلش رو میگه و این به شما کمک میکنه که درک بهتری از اون چیزی که میخواد بهتون برسونه و بفهمونه پیدا بکنید. اینجا داره میگه شب تار است و ره وادی ایمن در پیش. وادی ایمن بیابانی در دامنه کوه طور هست. ببینید طور خودش به معنای کوه هست، اما مشخصاً اسم یک کوه در بیابان سینا هست که عرض کرده بودم خدمتون قبلا در مثنوی معنوی در نینامه. وادی ایمن میشه دامنه کوه طور، یک بیابانی در دامنه کوه طور بوده که اشاره میکنه اون بیابونیه که به حضرت موسی اونجا ندای خداوند میرسه. و شب تار هم اینجا شب تاریک هست. اگر بخواید غزل رو عاشقانه ببینید میشه شب جدایی و فراق، اما اگر حقیقت غزل رو بخواید ازش بکشید بیرون اشاره میکنه به دورانی که امیر مبارزالدین به فارس در حقیقت حکومت میکرده. یعنی شب تار رو میتونید استعاره از حاکمیت ظلم و ستم و دوره استبداد بدونید. آتش تور هم اشاره به نوری هست که حضرت موسی نوک قله تور میبینه، نوک قله کوه تور میبینه و بعد که نزدیک میشه یک درخت نورانی رو اونجا مشاهده میکنه که این داستانش مفصل هست، در حوصله شما در این غزل نمیگنجه، ولی جای دیگه غزل‌های دیگه هست که مجبور هم بهش اشاره حتما بکنه. معنی بیت اینجا میتونه این باشه که ما در شب تار فرو رفتیم. اگر بخواید برید در قالب همون دوران
یعنی در حدود سال 754 هجری، زمانی که امیر مبارزالدین میاد و شهر رو محاصره میکنه و حکومت اونجا رو به دست میگیره، این شب تاریک و شب تار، یعنی شب تار و تاریک و ظلمت، شب ستم و استبداد و اختناق، داره میگه ما توی همچین شبی هستیم. ولی ره وادی ایمن در پیش. وادی ایمن هم که عرض کردم همون دره کوه طور هست که ندای خداوند اون لحظه در اونجا به حضرت موسی میرسه و او رو راهنمون میکنه به سمت نوری که نوک قله داشت میدید. داره میگه ما هم توی این شب بیداد و ستمگری و در تاریکی هستیم. آیا اون اتفاقی که برای حضرت موسی افتاد شامل حال ما هم میشه؟ برای ما هم میشه که ما آتش تور رو ببینیم. آتش تور هم اینجا اشاره به نوریه که عرض کردم. حضرت موسی بالای قله نوک تور میبینه و وقتی نزدیک میشه میبینه یک درخت نورانی هست. میگه آیا ما وسط این شب تاریک باید دل بسپریم به این که لطف خداوند شامل حال ما بشه و ما هم یک نوری رو ببینیم و دیدار مجددی با ابو اسحاق داشته باشیم، او رو ملاقات بکنیم. این آتش تور کجاست؟ موعد دیدار کجاست؟ این آتش تور کجا برای ما رخ میده؟ این نور رو کجا میتونیم بهش دسترسی بکنیم و جایی که ما میتونیم با یار دیرینمون ملاقات داشته باشیم کجاست؟ بیت سوم که کلید حل این معماست که این غزل عارفانه نیست، بلکه اشاره داره به یک واقعه تاریخی و یک دوران که همون دوران استبداد امیر مبارزالدین هست. میگه هر که آمد به جهان نقش خرابی دارد، در خرابات بگویید که هوشیار کجاست. این که میگه هر که آمد به جهان نقش خرابی دارد، در نظر بگیرید که چند سده قبل حافظ این غزل رو سروده و میتونید امروز ازش برداشت امروزی هم بکنید. این نبوغ حافظ رو میرسونه. وقتی میگه هر که آمد به جهان نقش خرابی دارد، این نقش خرابی داشتن یعنی واسه خرابکاری اومده. بخوام واژه رو خلاصه معناش بکنم، یعنی هر کی اومده به این دنیا فرق خوب و بد مثل که نمیفهمه، اومده خرابش بکنه. بخاطر اینکه رسیدن به این درجه که تمیز بدید و جدا بکنید خوب و بد رو از هم، باید براش رنج بکشید، باید براش زحمت بکشید، باید براش قصه بخورید، باید براش مطالعه بکنید تا به این درک برسید. همه با این فهم و شعور به دنیا نمیان. خلق و ساعه یهو به وجود نمیاد که. و حافظ اینجا فرض رو بر این میذاره که همه کجفهم و نادان و خرابکار هستن، مگر این که برند و زحمت بکشن و مطالعه بکنن و معرفت و آگاهی پیدا بکنن که اونا باید خون جگر براش بخورن که جلوتر بهش اشاره هم میکنه. دروغ هم نمیگه حافظ. یه نگاه به جهان بکنیم. 7-8 میلیارد آدم هستیم دور هم دیگه که الحق و الانصاف 95% نقش خرابی داریم. یه نگاه به دنیا بکنید ببینید چی داره توش میگذره. قبلا به این اشاره کردم. بشر میاد کار نیک هم بکنه خراب میکنه. سالیان ساله که میلیاردها دلار خرج ترمیم لایه اوزون میکنه، در صورتی که از اون ور حاضر نیست تولیدات در حقیقت مونوکسید کربنش رو کم بکنه. هنوز میخواد از سوخت فسیلی استفاده بکنه. قشنگ میشینن در یک مجمع بین‌المللی با هم به این نتیجه میرسن که خب باید برن به عنوان مثال داخل قرارداد پاریس و سوخت‌های فسیلی رو کمتر مصرف بکنن. این ور دنیا میگه که اون ور دنیا به این نتیجه رسیده که دیگه سوخت فسیلی به درد نمیخوره و خب ما باید بریم سراغ انرژی‌های نو. از اونجایی که دیگه نیازی ممکنه به سوخت فسیلی نداشته باشن، حالا این قانون رو تصویب کردن، پس ما ادامه میدیم به تولید سوخت‌های فسیلی و این چرخش و آلودگی هوا. اون کله دنیا میگه که خب اصلا به ما چه ربطی داره؟ اون سر دنیا داره سوخت فسیلی تولید میکنه، ما که از انرژی‌های نو تولید میکنیم. خب حالا یه ذره هم سوخت فسیلی بسوزونیم چه عیبی داره؟ سر یک موضوع ساده که مربوط به جهان است که خودمون در اونش زندگی میکنیم به توافق نمیرسیم. مثال ساده تر، 200 خورده کشور در دنیا هستند و یکی از حجیمترین و عریض و طویل ترین ردیف های بودجه در هر کشوری خرج تسلیحاتش میشه. تسلیحاتی که اکثرشون هم کشتار جمعی هستن. چرا؟ به خاطر اینکه هممون که از یک جنس هستیم، هممون که انسان هستیم، هممون رو که خداوند به یک روش و یک گونه خلق کرده،
هممون 2 تا دست داریم، 2 تا پا داریم، یه مغز داریم، 2 تا چشم داریم. یه وقت به همدیگه حمله نکنیم، همو نکشیم. یا اونقدری سلاح داشته باشیم که خرج کشتار طرف مقابلمون بکنیم که بترسه سمت ما نیاد. همه این اتفاقات رو اگر عمیق ببینید بشر داره رقم میزنه ها. این خیلی عجیبه. بشری که همیشه رو لبه تکنولوژی داره حرکت میکنه و خودش رو متفکر و عاقل میدونه، اما از ترس این که توسط هم نوع خودش تسخیر نشه و کشته نشه سلاح تولید میکنه، سلاح کشتار جمعی. هر ساله خبر جنگ میشنوید و فکر میکنم زمینی که ما درش زندگی میکنیم فقط داره به ما نگاه میکنه و میخنده که اینا چقدر پر ادعا هستن، پر مدعا هستن و خودشون رو عاقل میدونن. بنابراین حافظ راست میگه. هر که آمد به جهان نقش خرابی دارد، در خرابات بگویید که هوشیار کجاست. این خرابات همون کلید معماست. حافظ زیاد از خرابات استفاده میکنه. خرابات رو میتونید در اکثر غزلهای حافظ میخونه معنیش بکنید، جایی که رندان در کنار هم دیگه جمع میشن. در غزلهایی که داره تلاش میکنه یک غزل عارفانه بگه و یک مفاهیم عارفانه رو بگنجونه درش، معمولاً از خرابات مغان استفاده میکنه. مغها که زرتشتیانی هستن که در حقیقت خانقاهشون یک محیطی بوده که شراب سرو میکردن در آتشکده هاشون و به اون اشاره میکنه. شراب نابی هم بوده. همیشه وقتی میخواد اون محیط رو با مسجد و با جایگاه زاهدان و ریاکاران عملاً مقایسه بکنه، همیشه خودش رو در خرابات مغان میدونه، جایی که ریاکاران و زاهدان اونها رو کافر میدونن، اما حافظ خودش رو متعلق به اونجا میدونه به خاطر اینکه اون مستی باعث میشه که از ریاکاری فاصله بگیره. اما اینجا خرابات به معنای خود خراب است، به معنای دقیق کلمه هست، معنی عرفانی نداره، به معنای ویرانه هست و شاید ویرانه‌ای که حاصل از ساکنینیه که غرق در جهل و نادانی هست. اینجا هم داره دنیا رو در نظرش یک خرابات میدونه و میگه حالا وسط این خرابات شما بگید یه هوشیار برای من پیدا بکنید ببینم هوشیاره کجا هست. مولانا هم داره در دیوان کبیر، در دیوان شمس میگه دی شیخ با چراغ همی گشت گرد شهر، که از دیو و دد ملولم و انسانم آرزوست. گفتند یافت می نشود جسته این ما، گفتان که یافت می نشود آنم آرزوست. جای دیگه پروین اعتصامی هم به این مورد اشاره میکنه، گفت باید حد زند هوشیار مردم مست را، گفت هوشیاری بیار. اینجا کسی هوشیار نیست و این نشون میده که مردم رو هم در جهل و نادانی میدونه و همینطور حاکمان رو. میگه هر کی اومده نقش خرابی داره. چرا؟ به خاطر اینکه عرض کردم شما اگر میخواید تمیز بدید و جدا بکنید خوبی از بدی و سره رو از ناسره رو، نیاز هست که مشقت بکشید، نیاز هست مرارت بکشید، نیاز هست زحمت بکشید و رنج بکشید و مطالعه بکنید. صرفا با ذکر گفتن و چرخوندن تسبیح بهش نمیرسید. نمیتونید ادعای فضل و کرامت بکنید. چیزی که در اون دوره زاهدان و ریاکاران و شیخ‌ها و صوفیان جلوی چشم حافظ زیاد انجامش میدادن و به همین دلیل هم هست که حافظ در تک به تک غزلهاش همیشه به ریاکاری زاهدان اشاره میکنه. بیت بعدی که در ادامه بیت قبلی اومده میگه آن کس است اهل بشارت که اشارت داند. نکته ها هست بسی محرم اسرار کجاست. اهل بشارت به کسی میگن که لایق دریافت نکته ها و حقایق و خب متعاقباً بشارت دادن و مژده دادن اونهاست. توی بیت قبلش میگفتش که هر کی اومده نقش خرابی داره، همه برای خرابکاری اومدن، همه در جهل و نادانی هن. حالا در این خرابه نادانی و جهل تا یه دونه هوشیار به من نشون بده که حواس جمع باشه. اینجا داره همینو میگه اون کسی لایق دریافت این حرفه، لایق دریافت این حقایق و این نکاتیه که من در شعرم دارم دائما فریاد میزنمشون، که اشارت داند، که به یه اشاره مطلب رو بگیره، که تیزبین باشه. من حافظ هیچ موقع نمیام راحت حرفمو بذارم رو، همیشه با ایهام حرف میزنم، به خاطر اینکه میخوام حرفم برسه به اونی که اهل اشارت رو بلده
به یه اشاره میفهمه من دارم چی میگم. نکته ها هست بسی، محرم اسرار کجاست. این حرف زیاده که من بزنم، نکته های زیادی هست برای اونایی که دلشون میخوان رستگار زندگی بکنن، ولی متاسفانه همون اهل اشارت هایی که گفته کمن. کسایی که به یک اشاره نکته رو بگیرن و مطلب رو بیاموزن کمه. باید با چراغ بری بگردی دنبالشون، پیداشون بکنی که به راحتی پیدا نمیشن، که اگر پیدا میشدن وضعیت دنیا امروز این نبود. جای دیگه میگه تلقین و درس اهل نظر یک اشارت است. کردم اشارتی و مکرر نمی کنم. یه بار میگم، اشاره میکنم، اگه اونی که اهلش باشه میفهمه. بیت بعدی بیت خیلی زیباییه، حتی اگر عاشقانه تفسیرش بکنید بسیار زیباست. میگه هر سر موی مرا با تو هزاران کار است. ما کجاییم و ملامتگر بیکار کجا؟ ملامتگر که سرزنش کننده هست، کسی که منع عشق میکنه، کسی رو سرزنش میکنه. اینجا خطاب اگر به عاشقانه ببینیدش خطاب به معشوق هست، و اگر خب به تاریخ غزل توجه بکنید و چیزایی که عرض کردم، خب داره در قبال وابستگیش به شیخ ابو اسحاق میگه و ملامتی که بقیه میکنن، چون حافظ در دوران امیر مبارزالدین عرض کردن دوران بسیار سختی رو گذروند. خب به هر حال هر کسی که با حافظ دمخور بود خلق او رو میدونست و میدونست که او چقدر با ابو اسحاق نزدیک هست و خب اهل باده نوشی هست و آزاداندیش بوده در زمان خودش. بنابراین هواداران امیر مبارزالدین در دوران سلطنت امیر مبارزالدین بسیار او رو قضاوت میکردن و بسیار ملامتش میکردن. عرصه رو بر او تنگ کرده بودن. اینجا داره میگه هر سر موی مرا با تو هزاران کار است. این چند تار مو دارم، یعنی هزاران هزار بار با تو کار دارم و وجود من مالامال از عشق به دوران توه. اگر عاشقانه منش بکنیم یعنی من وجودم مالامال پر از عشق توه. من با دل و جون و گوشت و پوست و استخون، دل من سرشار از محبت توه. هر سر موی مرا با تو هزاران کار است. حالا ما کجاییم و ملامتگر بیکار کجاییم؟ یا حالا با این اشتیاقی که در وجود من هست نسبت به تو، این عده‌ای نادان دارن، نادان بیکار دارن منو نصیحت میکنن که دست از این عشق بازی بردار اگر عاشقانه نگاش بکنید. یا اگر عرض کردم به تاریخ غزل مراجعه بکنید، عده‌ای دارن منو ملامت میکنن که دست از اون دوران بردار، تموم شده دیگه، این شکلی نگاه نکن. حالا میگه ما کجاییم، اینا کجان؟ اینا دارن به چی نگاه میکنن؟ جای دیگه ای میگه، جای دیگه یک تعبیر خیلی زیبا در رابطه با ملامت کردن داره. میگه مکن به نام سیاهی ملامت من مست، که آگه هست که تقدیر بر سرش چه نوشت. منو دارید ملامت میکنید، نمیدونید تقدیر چی میشه. شاید این دوران برگرده. حالا اونجا داره میگه به من مست دارید من مست رو ملامت میکنید. یه روز خودتونم بر سر کار خرابات کنند ایمان را. قبلا براتون تفسیر کردم. یه روز خودتونم تو همین جایگاه حاضر میشید. یه روز خودتونم همین جوری هستید، به همین نقطه میرسید و دلتون نمیخواد کسی قضاوت و سرزنشتون بکنه. اینجا هم داره میگه که آگه است که تقدیر بر سرش چه نوشت. بیت بعدی رو در پاسخ به همون ملامتگران سروده. میگه باز پرسید ز گیسوی شکن در شکنش که این دل غم زده سرگشته گرفتار کجاست. میگه ما که دارید منو ملامت میکنید، متوجه حال امروز من نمیشید، برید سراغ این دل شوریده و شیدا و درب و داغون منو در حلقه های زلف و چین و شکن زلف او جستجو بکنید که این دل غم زده سرگشته گرفتار کجاست. که ببینید این دل من الان غم زده و سرگشته الان گرفتار چیه و کجاست، تو کجا داره سیر میکنه. جای دیگه میگه گفتی که حافظا دل سرگشته‌ات کجاست، در حلقه های آن خم گیسو نهاده ایم. البته اون غزل عاشقانه. اینجا هم داره میگه من درگیر اون دورانم، شما دارید منو ملامت میکنید، من خودم میدونم قراره در این دوران امیر مبارزالدین چی به سر من بیاد. در بیت بعدی کماکان خطاب به ملامتگران میگه عقل دیوانه شدان سلسله مشکین کو، دل ز ما گوشه گرفته ابروی دلدار کجاست. مشکین میتونید بخونید، مشکین میتونید بخونید. مشکین بیشتر منطقی است. مشکین به معنای خوشبو هست. مشکین هم که یعنی سلسله موی مشکی. سلسله هم به معنای زنجیر بیان شده. سلسله مشکین که زنجیر گیسوی سیاه یار.
گوشه گرفتن هم یعنی قهر کردن، گوشه گیری کردن یعنی دوری کردن و یه وقتایی قهر کردن حتی. اینجا هم داره دوباره در راستای تقابل بین عشق و عقل است. دوباره این دوتا رو روبروی هم قرار میده و اون ملامتگرانی که دارن منع عشق میکنن رو مسخره میکنه و باهاشون اینجوری صحبت میکنه. میگه شما اومدید منو ملامت بکنید، به من بگید من با عقل برم جلو. عقل دیوانه شد، آن سلسله مشکین کو. داره میگه این عقل ما در عشق به اون دوران، یا اگر عاشقانه تفسیرش بکنید به یار، دیوانه و مجنون شده. عقل ما با آدم دیوانه چی کار میکنن؟ زنجیر به پاش میبندن. اینجا هم داره میگه عقل دیوانه شدن، سلسله مشکین کو. عقل ما به دست اون دیوانه شده. اون اون گیسوی سیاه یار رو بیارید و این عقل ما رو باهاش به زنجیر بکشید، همانطور که پای دیوانه رو به زنجیر میبندن. دل ما گوشه گرفته، ابروی دلدار کجاست؟ داره میگه دل من قهر کرده و از من دوری میکنه. دل ما گوشه گرفت، دلمون قهر کرده، ازمون دور شده، گوشه گیری پیشه کرده. ابروی دلدار کجاست؟ او خواستار ابروی دلداره، نشانی دلدار رو به من برسونید. جای دیگه میگه کرشمه تو شرابی با عاشقان پیمود، که علم بی خبر افتاد و عقل بی حس شد. در بیت بعدی که اشاره میکنه به فقدان شیخ ابو اسحاق، یا اگر بخواید عاشقانه ببینیدش به فقدان یارش و فراق از یارش، میگه ساقی و مطرب و می جمله مهیاست، ولی عیش بی یار مهیا نشود. یار کجاست؟ حقیقتا هم همینطوره. یعنی شما در بهترین حال ممکن هم باشید، اگر اونی که دلتون میخواد کنارتون نباشه، بازم انگار خلأ یه چیزی رو دارید حس میکنید. این بیت رو مهیا در مصرع دوم رو مهنا هم نوشتن در بعضی از نسخه ها. عیش بیار مهنا نشود. مهیا که یعنی دسترسی بهش نداریم و برقرار نمیشه. مهنا هم میتونید تفسیرش بکنید و معنیش بکنید به معنی گوارا هست، خوشگوار. میگه ساقی و مطرب و می جمله مهیاست. میگه ساقی هست، مطرب هست، شراب و باده هست، همه چی مهیاست، هر چی برای عیش و عشرت لازمه هست دم دسته، ولی عیش بی یار مهیا نشود. یار کجاست؟ میگه همه اینا بدون اونی که باید باشه لذت نداره. اونی که باید باشه اون یار کجاست؟ میتونه به این اشاره بکنه که همه چیز هست دیگه. می هنوزم هست، فقط رفته در خمها و در خونه ها پنهانی داره سرو میشه، پنهانی داره نوشیده میشه. مطرب هست ولی باید آروم بنوازه، دستش رو اگه به چنگ میبره باید مراقب باشه، چون امیر مبارزالدین بالا سر کاره. و خب دوران اختناقه، همه چی هست ولی اونی که باید باشه اون یار نیست. این که ما آزادانه بتونیم راحت زندگی بکنیم نیست. و اگر هم در فراق معشوق تصور بکنید و عاشقانه ببینید این غزل رو، که خب مشخصه میگه همه چی هست، اون یاری که باید باشه نیست. جای دیگه میگه گل بی رخ یار خوش نباشد، بی باده بهار خوش نباشد. و بیت آخر که حافظ نخبگی میکنه در سرودن این بیت، میگه حافظ از باد خزان در چمن دهر مرنج، فکر معقول بفرما گل بیخار کجاست. باد خزان که مشخصه اشاره میکنه به پایان یافتن بهار و اومدن پاییز و از ریختن این طبیعت. میگه از غارتگری این باد خزان دلگیر و پژمرده نباش. حافظ از باد خزان در چمن دهر مرنج. دهر هم که یعنی روزگار. میگه این رسم روزگاره، همیشه بعد از بهار پاییزه، بالاخره بعد از هر رویشی ریزش هست. فکر معقول بفرما گل بیخار کجاست. میگه معقول فکر کن، درست فکر کن حافظ. یه طعنه‌ای به خودش میزنه، یه تشری به خودش میزنه. میگه اینقدر نارضایتی نداشته باش، درسته اینجوریه ولی گل بیخار کجاست. یه ذره معقول فکر کن. کی شده که همه چیز بر وفق مراد باشه؟ گل بیخاری تو دنیا داری مثلا؟ و جای دیگه‌ای هم تعبیر این چنینی داره که خیلی هم لذت بخش هست خوندنش و حتی اگر سرلوحه کارمون قرارش بده. میگه از دست غیبت تو شکایت نمی کنم، تا نیست غیبتی نبود لذت حضور. میگه اگر اون چیزی که میخواید،
اگر حتی دارید راجع به معشوقتون صحبت میکنید همیشه در دسترستون باشه. اگر لحظه‌ای غیبت نکنه شما لذت حضور رو درک نمیکنید. برای همینه که ما هر موقع هر چیزی رو از دست میدیم تازه متوجه میشیم چه چیز بزرگی رو داشتیم ولی متوجهش نبودیم، چون همیشه حاضر بوده. اینجا هم میگه تا زمانی که غیبتی رخ نده لذت حضور اونجوری که باید و شاید به دلتون نمیچسبه و درکش نمیکنه. اینجا هم داره اشاره میکنه به دوران مبارزالدین و میگه گل بیخار که نداریم، زندگی هم مثل گل میمونه، بالاخره یه خاری هم داره، بالاخره باید تحملش کرد. این دایره دائما در حال چرخشه. اگر امروز باد خزان به شیراز خورده و امیر مبارزالدینی اومده، قطعا این دهر و این روزگار میچرخه. امیر مبارزالدین به دست فرزند خودش یعنی شاه شجاع کور میشه و کشته میشه و بالاخره بهار هم به شیراز برمیگرده و شاه شجاع میاد و سلطنت شیراز رو به عهده میگیره. بریم برگردیم، جملات آخر رو هم در خدمتتون هستم. خب ممنون از اینکه تفسیر غزل 19 دیوان حافظ رو هم همراه من بودید. هرچی بیشتر بریم جلو بهتر متوجه میشید که حافظ در دوره خودش چه نخبه‌ای بوده. هم هنر او در سرودن غزل، هم ایهام او و دو پهلو سخن گفتن او و هم رسوندن منظورش در قالب غزلی که شما همه جوره میتونید بخونید و لذت ببرید. غزلی که میتونید عارفانه تفسیرش کنید، عاشقانه تفسیرش بکنید، سیاسی نگاش بکنید. اون نخبه بود. بگذاریم. یک سوال مهم دارم ازتون و درخواستم اینه که حتما برای من پاسختون رو کامنت بکنید. ما کامنت دریافت کردیم بابت این که بریم و وارد حیطه پادکست بشیم، پادکست تولید بکنیم، چون یک سری از دوستان گفتن محتوا بخشایش طولانیه و ممکنه وقت نداشته باشن پای گوشی یا لپتاپ یا تلویزیون زمان زیادی رو بشینن و به صورت تصویری ببیننش و خب ما پادکست ارائه بکنیم در حال رانندگی و یا تردد هم بتونن بهش گوش بکنن. درخواست من ازتون اینه که نظرتون رو بگید که اگر قرار باشه پادکستی رو تولید بکنیم ترجیحتون اینه که چه محتوایی ارائه بشه. این اتفاق قرار نیست در آینده نزدیک رخ بده، شاید یک سال و نیم آینده ما وارد حیطه تولید پادکست بشیم، چون امکانات ویژه‌ای میخواد که حالا اونها رو تدارک دیدیم، اما به هر حال مدیوم های پادکست با محتوای تصویری فرق میکنه. من نمیتونم همین ویدیوهایی که برای شما تولید میکنم و صداش رو اکسپورت بکنم و در قالب پادکست به شما ارائه بکنم. این محتوا در قالب یک محتوای ویدیویی داره به شما ارائه میشه و محتوایی که در قالب پادکست به شما ارائه میشه کیفیت صداش خیلی باید متفاوت با این باشه که شما رو خسته نکنه، افکت‌های مختلفی باید داشته باشه و قصه الهازا. خیلی پیچیده است که واردش نمیشم، ولی خب قاعدتا اگر بخوایم پادکست هم تولید بکنیم چیزی تولید میکنیم که در شأن شما باشه و کیفیت خوبی داشته باشه. نظر خود من این هست که اونجا به خوندن داستان مشغول بشیم با هم دیگه، نه هر داستانی و نه هر رمانی و نه هر مجموعه‌ای. قاعدتا اونجا چیزی رو بخونیم که کشش بیشتری داشته باشه و طولانی باشه و شما رو مدت زمان بیشتری درگیر خودش بکنه و شما رو به فکر فرو ببره. نظراتتون رو کامنت بکنید برای من. از یک طرف هم نمیتونم محتوای ویدیوها رو اکسپورت بکنم و پادکست بکنم. یه دلیلش دلیل تکنیکال بود، این که کیفیت صدا اون چیزی که من دلم میخواست قاعدتا نمیشه و دلم میخواد نمیشه. دلیل دومش این هست که با عرض احترام بازدید ویدیوهای یوتیوب رو میشکنه و جلوی رشد کانال یوتیوب رو میگیره و من ترجیح میدم که فیلدمون اونجا جدا باشه، اینجا جدا. نظراتتون رو کامنت کنید، میخونم. اگر دارید من رو از یوتیوب میبینید و هنوز کانال رو سابسکرایب نکردید، لطفا همین الان کانال رو سابسکرایب بکنید و زنگوله کنارش رو بزنید که از باقی پست‌ها جا نمونید. و اگر قصد حمایتی بیش از این رو داشتید میتونید از دکمه جوین در کنار سابسکرایب استفاده بکنید، ممبر مجموعه بشید که هم برای ما منافعی داره و هم برای شما. اگر اینستاگراممون رو هم فالو نکردید حتما فالو بکنید و بقیه شبکه‌های اجتماعی ما که همیشه لیستش رو بچه‌ها این گوشه برای شما قرار میدن و همینطور در دیسکریپشن لینکش رو میذارن که به راحتی بهش دسترسی پیدا بکنید با یک کلیک. اگر قصد همیاری با مجموعه پرژن پوئتری رو دارید، اگر داخل ایران هستید از لینک آیدی پی و اگر خارج از ایران هستید از لینک پیپل مجموعه پرژن پوئتری استفاده بکنید و همیاریتون رو به دست ما برسونید. بسیار به ما کمک میکنه در تسریع امورمون و امیدوارم توی پست بعدی هم ببینمتون. به سلامت.